به نام یاد خدا، با عرض سلام خدمت تمام هموطنان عزیزم. امیدوار هستم جور و صحتمند و سرحال باشین و رمضان ماه میمانی خدا را به خوبی و خوشی آغاز کرده باشین. شفیع فیضی هستم. امروز مساعدت داریم، همچنان میخواهیم افطاری با هموطن ما سر سفرهشان داشته باشیم. این هموطن ما قبلا سروی شده که یک استاد هستند، شاعر، نویسنده، همچنان متاسفانه یک پایشان هم معیوب است و ما میخوایم امروز سر سفره اینا بریم افطاری کنیم و همچنان مقدار پولی را که از خارج از کشور کمک شده با این هموطن ما مساعدت داشته باشیم. میخوایم برشان یک مقدار مواد غذایی و پول نقد برشان بدیم، به خاطر که مشکلات زیاد دارن که این مشکلاتشان حل بسازه. دیگر فاره با خود این هموطن ما در خانهشان می داشته باشیم و همچنان مرتضی جان گفتنی خود می داشته باشن، بعداً باز میریم. با نام یاد خدا، با عرض سلام خدمت تمام هموطنان عزیز. امید که تا عیدم رمضان به خوبی، آرامی، خوشی آغاز و سپری کرده. زیاد پرحرفی نمی کنم، میریم به طرف برنامه. نزدیک شام است، هوا تاریک شده، میره بریم برنامه را آغاز کنیم. تا آخر برنامه بیننده ما باشیم. سلام علیکم. سلام، خوش آمدید. خوب است. خیر است. صحتتون خوب است. فضل خدا. خیلی خوش آمدید. زنده باشین. اجازه است بریم داخل؟ بفرمایید. چی حال داری استاد قیس؟ سلام علیکم. خیلی خوش آمدید. علیکم سلام. ساعت مبارک، چطور است؟ تشکر، سلامت باشین. چی حال داری امروز رمضان، امروز گرمی، کاروبار؟ والله رمضان خو ماهی است که بسیار ماه پرفضیلت و با برکت است. کاربارم شکر است. ای که ناشکری بکنی میگه شکر نعمت تفضول کند، کفر نعمت از کفت بیرون کند. بله. اگر نه شما شاید حال هستین، شاید ببینین بیرون کار در مجموع به سر همه فعلا تنگ شده. بله فعلا همون یک شرایط آمده که کراچی داشته باشی، هر چی داشته باشی، فعلا یک ذره مشکلات هست. بله. کاربار کم است. میشه قصه کنی از بخصوص از این کاری که میکنی، از مشکلاتی که با این خودت مشکلات یک پایم داری، میشه بر ما قصه کنی؟ امروز هم گفته بودی که باز بیاین که همراهتان درد دل کنم، قصه کنم. بله. ما آمدیم که امروز وقت است، تا وقت افطار وقت داریم، میشه از این دردای دلت بشنویم. قربانت. در آغاز خو سپاسگزاری میکنم از پیشتان که آمدین، قدم رنجه کردین، کلبه تاریک ما را روشن کردین. زنده باشی. قبلا ما وظیفه داشتم در فدراسیون پارالمپیک افغانستان. معاون فدراسیون پارالمپیک افغانستان بودم. متاسفانه یا خوشبختانه بگویم که من فعلا در شرایط ناگواری زندگی میکنم. مدت 8 ماه میشه که امی کراچی را یک بابای هراتی است، جنس از پیشش قرض گرفتیم که من کار میکنم، هفتهوار بهتون پولت میپردازم. یک مدت ارتباطا کمکی ناگوار شد، باز من رفتم از صلیب سرخ قرضه گرفتم 40,000 قرضه گرفتم، پولای زیر پرداختم و شما حالا ببینین جنس من موجه یک 5-6 هزار پنیس از جمع ازمو 40,000. ولی بازم خدا را سپاسگزاری میکنم، به جای ازی که من برم دست به کسی دراز بکنم و منتظر باشم که یک دونه نان خشک برای من کی بگیره. من یک پسرک کوچک دارم، اسمش قاری صاحب محمد یاسین شورش است. میخوایم یک دونه یک نان حلال پیدا کنم بیارم به دهنش بتم و در ضمن ازی
خود من مریض است و انی پایم استخوانش پیش برآمده به عملیات ضرورت داره. بچگک من به عملیات ضرورت داره، تکلیف چرا برش پیدا شده و یک همشیرگه که بیوه دارم، یک بچگک داره، بچگکشم تکلیف روانی داره، فعلا هم در شفاخانه بستر است و ما 5 نفر در خانه زندگی میکنیم. جز خدا جل جلاله دیگه کسی را نداریم که بیا ما را همکاری کنه، دست ما را بگیره یا از یک مسیری ما را کمک بکنه. و من خودم افتخار میکنم که همی کراچیگه که با یک پا میکشم از امیجا حرکت میکنم دمی سایه خیرخانه میچرخانمش. مهم نیست که من کار میکنم یا نمیکنم، اما به خدا خو نشان میدم که خدایا من بی غیرت نیستم، من بی همت نیستم. حرکت میکنم. اگر امکانش باشه، تواناییش باشه، بیشتر از این کار میکنم. بیشک خوی اگه همت بالایت است استاد قربانتون. و خداوند اجر نصیبتان کنه که تو خودت با این مشکلات همشیری ما هم همراهتان هستانه. بله. کار میکنی که او رو هم همراه خودت میشه باز از او هم قصه کنی که او شوهر از اونا کجاست، چطور شد، فوت شد. بله. دیگه ای که گفتی که بجز از خدا من کس دیگر ندارم، انشالله که همه کس آدم موالاست و توکل که الله میگه توکلتان به ما بکنید، وکیلتان یعنی مرا بگیرید. دیگه وکیل خود که آدم الله را گرفت همه چیز هم مسپاره به او، هر چیزی که از جانب از او میه دیگه اون خودت استاد هستی خواهش میکنم. میفهمی دیگه از جانب از او هر چی که میه ما بنده هستیم یعنی به قضای از او به چیزی که الله بر ما تعیین کرده به رزقش ایمان داریم و توکل ما رو به الله میکنیم. این کار همت میخواد و خودت ما قبلا هم شاید در ویدیو گفته باشم بسیار یک استاد با همت گفتم که با این مشکلات کار میکنه. هستن کسایی که با تمام اعضای بدنشان با وجود از اینکه کل چیزشان جور از دست پای همه چیز، ولی ببینیشان که دست به گدایی میزنن، یعنی جرأت کار کردن ندارن، همت کار کردن ندارن و انشالله که خودت این کارا میکنی خداوند از اجر نصیبت کنه. دیگه میشه که بگویی که از پایت برام ما قصه کنی، از همشیری ما برام ما قصه کنی. پای من در سال 80 کمی مانده بود، در صفوف نیروهای امنیتی بودم، به اثر اصابت من پای من از دست دادم. خب در جنگ حتما در خط اول جوی بودی؟ بله. خب شرایط جنگی بود. در این موضوع کوتاه صحبت میکنیم. من پای من از دست دادم و متاسفانه که مدت 1 ماه میشه مادرک من از دست دادیم و اونمونجا یک جایش بود، همیشه وقت همونجا نشسته می بود. بسیار یک زن قوی، یک زن با همت، از اولادش معلوم میشه. خواهش میکنم واقعا یک قهرمان بود. با وجود از اینکه چشمکاش نابینا بود، تا روزی که سکته کرد نمازش هم میخواند، همیشه وقت ذکر خدا را میکرد. و میایم به سر همشیری بیچارگی، خودش هم تکلیف قلبی داره، بسیار مشکلات داره. 1 سال پیش شوهرش از دست داد. یک پسر داره که زنده و مردهش گم است، به ایران رفته، دیگه هیچ حال احوالی از پیشش نداریم. و یک پسر که 22 ساله داشت که امروز زندگی میکرد، او هم عمرش به شما بخشید. فعلا یک پسرش مانده که تکلیف روانی داره، مشکلات خیلی جدی داره و من میخوایم که مثل دم مادر خادم از این خواهرم شم. خداوند اجر نصیبت کنه. قربانتان. جگر ما خون شد خب به قضای الله چیز گفتن نمیتونم که نمیفهم که چطور بچه 21 سالش مریض بود، چی مشکل داشت؟ تکلیف داشت. او بعضی اوقات ناگهانی میافتاد به زمین، بسیار بدبختی ها را کشید. جوان بچه. و اگر کسی متوجهش می بود خوب، اگر که کسی متوجهش نمی بود و امون متوجهش که نشده بودن داخل آب افتیده بود. باز به اثر از امون جانش به جانان تسلیم کرده بود. و خود از این همشیرم بیچارگک بسیار به تکلیف است و پسرکم. ما در حقیقت از یک بسیار بحران جدی بدر شدیم. امی که قدر من خدا برم توان بخشیده که حرکت میکنم، قدم میزنم، صبح که بیرون میشم از خانه، شما امروز شاید مرا دیدین نی؟ وقتی من به خانه رسیدم نی دیگه تمام نیروهای وجود من جام کرده بود، اما آیسته آیسته پس نرمال شدم. خب افتخار میکنم. در حقیقت من به تو چی بگویم؟
نه شاعرم نه ادیبم نه آن سخن بر عشق. من فقط اسیر عشقم که سر به پای تو دارم. یک، من همان شاعر دردم که به عشق تو غلامم، تو چنانی که به زلفت نرسد دست کلامم. من همان شورش عشقم که نه نام است نه نشانم. من همان شورش عشقم که نه نام است نه نشانم. تو همانی که به هر جا شده ای ورد زبانم. گر بخواهد عالمی را نور الفت میدهد، ور نخواهد جمله عالم را پریشان میکند. ختم کلام. بیشک شیرین زبان هستین، گرچه قصای پر از درد است، مگم دل انسان میخواد بشنوه فقط از خودت. قربانتان. دیگه خداوند کمک کنه، توکل به خدا. و بچه خالام دیگه به خاطر این مشکلات اقتصادی حتما رفتن به ایران. بله بله، مدت 12-13 سال میشه که دیگه از زنده و مردیش هر قدر که جستجو هم کردیم، تا جایی که امکانات داشتیم، توانایی داشتیم، دیگه اثری از پیدا کردن نتونستیم. بیا توکل به خدا، انشالله که یک روز شب که بیا و دوباره چشمای مادر به نور روشن کنه. آرزو داریم. مادر از دیگه خدا چی میکشه که او اولادش او رقم شد، فوت شد و دیگه بس اینما قدر لطف خدا هست نی که از یک طرف خواهرم است، از یک طرف رفیقم است، دوستم است. خواهر دوست دادم میشه. واقعا خواهر بزرگم است و فعلا یک الله، یک همو پسرکش که اگر زنده بودیم باز شاید یک روز دیدیدش و غیر ما دیگه کسی را نداره. و ما هم همیشه وقت برش قول دادیم، پیمان کردیم تا قطره قطره خون که در رگ بدن ما باشه او را نصارت میکنه. خداوند اجر نصیب کنه. قربانت. اصلا در حقیقت میگه خوش آمدی که خوش آمد مراز آمدنت. هزار جان گرامی فدای هر قدمت. تشکر از شما لطف کردی که تا اینجا قدم رنجه کردی، زحمت کشیدی. احترام شما پیش ما زیاد است، استاد هستین دیگه. خواهش میکنم، ما کوچک نوازی میکنیم. نه من روز اول که امرایتان دیدم قربانتان. دیگه از افغانستان اونمت مشکلات داره که یک کسی که درس میخونه، تحصیل میکنه، تا یک جای میرسه باز نویسنده. ما در ویدیو قبلا هم گفتم استاد قیس نویسنده هم هستن، چند جلد کتاب دارن و همچنان شاعر هستن. این که متاسفانه تو یک حالت آمده که یک شاعر ما، یک نویسنده ما به این وضعیت است. از دیگه شرایط افغانستان هم تو است. ما فقط رمضان است، دعا میکنیم به خدا که به برکت از این رمضان، به برکت از این ماهی که ماه مهمانی خداست، الله تمام مشکلات تمام امت مسلمه را حل بسازد. الهی آمین. دیگه همیشه از درآمد روزانیت به ما قصه کنی که روزانه چقدر درآمدت در کراچی چه قاید میکنی؟ عاید روزانی ما اگر من واقعا که بتانم که 500 افغانی فروش بکنم، شاید از اون 500 افغانی 100 افغانی من کار کرده بتانم. و من بدبختی در اینجاست که من اما اجناسی که فعلا لازم ضروری است که مثلا مردم خرید میکنن من او را ندارم. اما جنسی که فعلا مود بازار است به فروش میرسه من او را ندارم. با وجود از هم گاهی اوقات شما باور کنی که من امروز رفتم نماز جمعه را خواندم، خدا جان قبول بکنه، اما تو پایان شدم رفتم به سرک گلای سینما. یعنی در مجموع من 300 فروش نکرده بودم که من تا خانه رسید. 300 افغانی فروش نکرده بودم. این که درآمد از این چقدر میشه این را دیگه بگذار کنار، هیچ حسابش نکن. درآمد فعلا هر قدر که امکانات باشه درآمد بیشتر می داشته باشه. اگر امکانات نداشته باشه درآمدم کمتر می باشه، بازم الله رزاق مطلق است. همین که قدم بزنی خدا خو میدانه. از حال از امو مرچگکی که در شب تاریک در سر سنگ سیاه بگرده آگاه است، باز مالک دل هاست، میرسانه روزی را کم یا زیاد. ولی بهترین سرمایه قناعت است، چون من باور دارم به الله جل جلاله که ما یک روز از این حالت بدر میشیم. یه خود زندگی از شرایط از نابسامانی های خود داره، خوشبختی های خود داره، اما برنده کسی است که صبر داشته باشه، استقامت داشته باشه، اما برنده میشه. در غیر از اون ناکام است. الله میگه ما با صابران است. بله. بیشک.
گفته بودین خودتان که نویسنده هم هستین، شاعرم. بله. میشه از کتابایتان قصه کنین، از تحصیلاتتان قصه کنین؟ در کجا تحصیلات بود و چی باعث شد که شاعر هم شدین، نویسنده هم شدین؟ از این بر ما قصه کنین. کم مانده بود به سال 80 که من پایم هستیس دادم. بر سر ناملایمت هایی که در زندگی با وجود آمد، در افغانستان با وجود آمد، مسافر شدم رفتم به ایران. یک چیزی در وجودم سرچشمه داشت اما کور بود، گم بود. 6 ماه از سال 80 گذشته بود که من شروع به نوشتن کردیم. 20 سال نوشته من قفل ماند. واقعا در داور است. از یک طرف خدا پای مرا گرفت، از من نبود، ما خو امانت الهی هستیم. از طرف دیگه بسیار یک گنج بزرگ داد بر من، خیلی یک گنج عظیم بزرگی که یعنی از بعضی کسا این گنج دارن، یک اوقات خاص دارن، یک وقت معین دارن، اما بر من الله جل جلاله قسمی لطف و کرم کرد که من اوقات مشخص ندارم. هر از گاهی که قلم بگیرم می نویسم. از سال 80 به بعد می نویسم. باز خوشبختی است یا متاسفانه بگویم که من هم میتونم بنویسم، هم میتونم او را در قالب کمپوس بکنم و هم میتونم او را بخوانم، یا به شکل نات یا به شکل آهنگ، به هر شکلی که باشه. ولی متاسفانه یاران و عزیزانی که در کنار من زندگی میکردن تا زمانی که من نیرومند بودم، توانمند بودم، شبشان بدون من سحر نمیشد. ولی زمانی که من ناتوان شدم، ناتوان به معنای ازی که فقر روزگار دست پای مرا بسته کرد، من همه را گم کردم و از چشم همه پنهان شدم. همیشه وقت انگشت انتقادشان به طرف من که تو چرا به جایی نرسیدی، ای تو میکردم. با خودشان نگاه نمیکردم، 3 تا انگشت به خودشان اشاره میکنم من چرا نرسیدم. خود تو اگر دوست ما بودی، آیا روزی دست مرا گرفتی؟ آیا روزی آمدی دمی مسیر یک قدم امرای من زدی، مرا کمک کردی؟ او وقت باز بیا بالا انتقاد بکن. نوشته ها چی بگویم برات؟ خیلی زیاد است، آنقدر زیاد است. در چی مورد است؟ در هر موضوع است. عرفانی است، تصوفی است، درباره عشق و محبت که امروز زبان زد خاص عام است و ما امو حقیقت های عشق نوشته کردیم که حقیقت عشق چی است و مردم عشق چگونه فهمید معنی می کنند. و شعرهای حماسی است. یک غزل به نام آتش دوران است، گرچه فعلا نمیفهم که خواندن از جای مناسب است یا نیست. عنوانش غزل آتش دوران است. من قامت هر دشمن این خاک شکستم، من قامت هر دشمن این خاک شکستم، بند شکستم مگر از پا ننشستم. بر دشمن دیرینه این خاک بگویید، در آتش دوران تو مردانه نشستم. ای آن که به دستان عدو مهره تو هستی، از نفرت و خشم تو به ویرانه نشستم. ویرانه بود بی از آن قصر رقیبان، آواره صحرا شده بی خانه نشستم. مردان و دلیران وطن زنده هنوز است، مردان و دلیران وطن زنده هنوز است. از قید تو هر الچک و زولاده شکستم. مانند تو من خاک وطن را نفروختم، مانند تو من خاک وطن را نفروختم. من شورشم و عهد به بیگانه نبستم، من شورشم و عهد به بیگانه نبستم. هر چقدر بشنویم کم است. قربانتان، به واقعیت سپاسگزاری میکنم از پیشتان، تشکر. گرچه شرایط ما فعلا قسمی نبوده که نمیتونم یک برنامه را باید اجرا بکنم، اما روزگار آینه را محتاج خاکستر کند. یک. دوم، من آرزو میکنم که لطف و کرمی که شما کردی تا اینجا آمدین سبب شوم تا از یک مسیری، از یک راهی، از طریقی من از یالت بتوانم چند قدم بلند شوم، چند قدم جلو برم، پیش برم.
فعلا شرایطی هست که ما در یک گوشه بشینم قلم به دست بگیرم بنویسم، اما درد و رنجی که مثلا از خودم هست از دیگرها هست و متاسفانه فعلا امو شرایط نیست. روزگار هیچ فرصت نمیده. هر گاهی که قلم میخوایم بگیرم به دستم، شما باور کنی که بعضی وقتا قلم جنگ میکنه که انسان که تو 20 سال از می نویسی، کجا رفتی؟ چی میکنی؟ به کدام طرف قدم میزنی؟ اما نابرده رنج گنج میسر نمیشود. مزدان گرفت جان برادر که کار کرد. ما می نویسیم شاید امو الطافی را که خدا در حق ما کرده، لطفی را که خدا در حق ما کرده تا باشه اگر ما نتانستیم به دیگرها هدیهش کنیم، شاید کسای دیگه پیدا شده برای کسی هدیه بکنه. استاد محترم، از حرفایت یک چیز دیگه شاید خدا کنم بعد چی نکرده باشم، نگرفته باشم. خواهش میکنم. خب هدف از ما، از برنامه ما، هدف از اینکه ما این برنامه را خواستیم نشر کنیم، خودت خب بیشک به ما قابل افتخار است. قربانت ان شم، شاءالله شما که قابل افتخار کسایی که هستید. میبینن هم کلشان به همگی خودت قابل افتخار هستی، استادم هستی. خواهش و هدف میکنم. ما از اینکه ما این برنامه را ساختیم این است که یک کمک به شما میشه، همچنان جهان خودت ببینه و بتونیم یک کسی را پیدا کنیم که خودت کمک کنه و از کتاب ها، از چیزایی که نوشته کردی یک بتونی کمکت کنه که خودت بتونی را چاپ بکنی. و فقط هدف ما کمک رساندن به خودت است و نوشتا و چیزایی که میگی 20 سال میشه مثلا زحمت کشیدیم. هدف ما این است که نمو را بتونیم به چاپ برسانیم و هموطنای ما پیدا شن که خودت کمک کنن که امو را چاپ کنی و همو جایگاهی را که باید خودت داشته باشی باید پیدا کنی، نه ای که بقا مشکلات گرچه قابل افتخار است که کسی با وجود قم مشکلات کار میکنه، یه کار افتخار از برکست فرق نمیکنه. ای که رزق حلال پیدا میکنی اصل گپی است، مردم است که رزق حلال پیدا میکنه. دیگه هدف از برنامه ما هم است انشاءالله که پیدا شود تو کسی که به خودت دوامدار کمک کنه و کاری بتونه برات بکنه که خودت بتونی بعد از زندگی تا کم کم جور بکنی. و یک هموطن ما باش که من نامشم ببینم، هموطن عزیز ما توفیق جان از فرانسه یک مقدار پول کمک کرده بود که خداوند اجر نصیبش بکنه. و در این برنامه امروز ما خواستیم امروز خودت یک افطاری هم داشته باشیم. انشالله که از اینکه ما افطاری بیتی اجر از او هم خودت حتما من در خدمتم. دیگه هموطن ما کی کمک کرده خداوند اجر زیاد نصیب از او هم بکنه که مبلغ 10,000 افغانی کمک کرده بودن که همکار ما یک مقدار مواد خوراکه به طفلا به اولادا برتان میاره و فکر میکنم رسیدن هم دروازه است و به افطاری هم نزدیک مانده، کم وقت مانده، افطار هم میکنیم و دیگر حرفا را بعد از افطار می داشته باشیم. با ما تا آخر برنامه بیننده باشیم. خب سلام استاد جان، خوب هستین شما؟ علیک سلام، سلامت باشی، خوش آمدید. خوش باشین. ما هم رفته بودم شفی جان، روان کردم رفتم پشت سودا تا که آمدم کمک دیر شد دیگه. قربان زدم. وقت افطار از فکر کنم آذان هم دادم. بله. یک دعا کنیم خیر شروع کنیم. دعا کنیم. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطر برحمتك يا أرحم الراحمين. بفرمایید. بسم الله. به سفرگه که فقیرانی ما خوش آمدید.
خب دوستای عزیز، افطار ما رو هم کردیم، نماز ما رو هم خواندیم، انشالله که به درگاه یک قبول باشه از همگی ما. مرتضی جان آمد، می شرفای خدا داشته باشه. باید دوست پیش خب استاد قند، ما رفتیم پشت سبوده آمدیم افطار هم کردیم، بسیار مزه‌دار بود با شما افطار. نماز هم خواندیم، موادی که لازم بود براتون رفتم آوردم، آرد بود، برنج بود، برای چیزا همه چیز براتون آوردم. یک مقدار پول هم مسئولم براتون میتم. هموطن ما از خارج از کشور انگلستان، توفیق جان رو تگ اشتباه نکرده باشم، ما رو روزه برده بود دیگه. به جای انگلستان ما چی گفتیم خیر باشه، گفتن فرانسه، گفتن از انگلستان کمک کردن، یک مقدار پولم براتون میتم. خودتان حساب شما اگه میکنید. قربانتون. من فقط در آغاز میگم که فدای لطف و صفای تو میشوم توفیق، محبتی که تو داری به هر کجا نبود. تشکری میکنم، سپاسگزاری میکنم از اینکه شما زحمت کشیدین آمدی کلبی تاریک شدی ما رو روشن کردی، و از برادر بزرگوار ما توفیق جان در هر جایی که از در حفظ امان الله جل جلاله باشه. الله جل جلاله سعادت دارین بر همه تان نصیب بگردن. آمین. قربانتون. مبلغ 10,000 افغانی بود، کمک کردن براتون، نصفش براتون قربانتون. لازمه بود آوردیم، نصفش به تقدیمتان کردیم. تشکر. برای ما دعا کنیم زنده باشه انشالله، هیچ وقت از طرف دعا از ما فراموش، هیچ وقت فراموش نمیشه. خب البته ایره دو هموطن ما کمک کرده بود قربان. که یکشان گفتن که لازم نیست نام بگیرین دیگه، یکشان توفیق جان است. ما برشان دعا میکنیم خدا کنه که خدا هم کل ما را توفیق نصیب بکنه، الهی آمین. از رمگی ما را نصیب بکنه. الهی آمین. فقط در آخر از نوشته ها و دردای دلی که استاد ما نوشته کردن در ورق، میشه مو یک تاش که زیاد براتان عزیز است اونمو رو بر ما بخوانیم، بعد از اون برنامه رو ختم میکنیم و از میریم از پیش. البته ناگفته نباید گذاشت. خب من که شاعر نیستم، هنوز در مسیر شاعرام قدم گذاشته نتونستیم. شاگرد هستم، شاگردم صنف اول. نوشته شاعرها همهش عزیز می باشه، خب در بین از اونا خاص می باشه، چون ما مدت یک ماه میشه که مادرک ما از دست دادیم، یعنی ستون استوار خانوادیم از دست دادیم و به خاطر از اون چیزی که نوشته کرده بودم اما را به خانش میگرم، آرزو میکنم که خاطرتان ملول نگرده. بسم الله الرحمن الرحیم. ای مادر غم دیده، ای مادر غم دیده تو رفتی ز بر من، ای مادر غم دیده تو رفتی ز بر من، غم میخوره در لحظه ز خون جگر من. آغوش پر از مهر تو آرامش دردم، چون شمس و قمر بوده به شام و سحر من. از دست دعای تو جهان بر مرام من، از دست دعای تو جهان بر مرام من، گردید نور عشق و وفا دور بر من. از ماه رخت ظلمت من گشته درخشان، از ماه رخت ظلمت من گشته درخشان، ای وای نمان دام اجل دل ببری من. رفتی که رفت صبر و قرار از دل زارم، رفتی که رفت صبر و قرار از دل دارم، قدر تو نکردم که شده خاک به سر من، قدر تو نکردم که شده خاک به سر من. چشمان تو را دید نبود از کرم حق، چشمان تو را دید نبود از کرم حق، خاک قدمت باد به چشمان تر من. تا همسفرم بودی و تا همسفرم بودی به هر وادی هجران. خورشید درخشان جهانم رخ ماهت، خورشید درخشان جهانم رخ ماهت، بشکسته کنون بی رخ تو بال و پر من. در باغ دلم میوه نایاب تو بودی، در باغ دلم میوه نایاب تو بودی، از شاخه فتادی که فتاد، از شاخه فتادی که فنا شد ثمر من.
هرگز به خیالم نرسید روزی جدایی. هرگز به خیالم نرسید روز جدایی. دور از تو ناتوان و خمیده کمری من. در پیش دو چشمم تو را بر خاک سپردم. در پیش دو چشمم تو را بر خاک سپردن. دست نوازشی تو نمانده به سر من. از رنج و غمت شورش نالان به فغان است. از رنج و غمت شورش نالان به فغان است. نیست تاب و توان از سر خاکت گذری من. نیست تاب و توان از سر خاکت گذری من. این طولانی است، پشتش هم هست، باز یک ذره غمگینتان میسازم. این در یک قالب شیر، در قالب ترانه یا آهنگ خوانده میشه که ای مادر غم دیده تو رفتی زبر من. ای مادر غم دیده تو رفتی زبر من. غم میخوره در لحظه خون جگری من. غم میخوره در لحظه خون جگری من. آرزو میکنم خوشتان آمده باشه. گرچه که ما تازه نوشته کردیم، شاید دمی یک شب دو شب دیگه فرصت نکردیم که توی را پاک نویس بکنم. آرزو میکنم که شما خسته و غمگین نشده باشید. نوشته زیاد است، به خاطر ماه مبارک رمضان هم نوشته کردیم. خب وقت برنامه شما شاید ایجاب وزیر نکنه که من هر چیزی که اینجا هست بخوانم براتون. آرزو میکنم که الله جل جلاله به خاطر هر قدمتان اما نیکی های بی نهایت بده. اون برای همه تان معلوم است که پیغمبر علیه السلام مهربانی میکنه که کسی که به یک روزدار افتاری میده باشه که معذور سیر میکنه، الله جل جلاله 3 پاداش برش میده. به یک افتاری 3 پاداش: 1 گناه های قبلیش میبخشه، 2 از آتش جهنم نجاتش میده، 3 بهشت نصیبش میکنه و اما اجر پاداش روزم به خودش هست. از الله جل جلاله آرزو میکنم از سرچشمه تا انتهایی که مثلا شما در مسیر هستی، هر کسی در این مسیر است که میخواید دست نیازمندا و درمانده ها را بگیره، الله جل جلاله و اجر پاداش نصیبتان بکنه. و من خواهشم از برادر محترم ما توفیق جان و از دوست دیگری ما که نامش نمیفهمم و در مجموع از تمام دوستان، من خواهشم این است که این گونه من سپاسگزاری میکنم، این گونه مرا کمک نکنن. میفهمید چرا؟ من میخوایم مرا قسم کمک کنن که من بتونم روز 50 رو به خودم پیدا بکنم. دست مرا قسم بگیرن من بتونم خودم استوار شم به زندگی. تا دیگه امو چشم طمع و امید از بیرون قطع شده باشه. دیگه آرزو میکنم که خدا جل جلاله و صدقیشونه، امو خیراتشونه یا زکاتشانه، هر چیزی که مرام مقصد خودشان است، خدا به درگاهش قبول بکنه. و شما را هم شفیع جان، برادر عزیز، مرتضی جان عزیز، دوست عزیز دیگر ما، خداوند از وجه پاداش بی نصیبتان نکنه. انشالله که همیشه وقت در خاطر ما جاودانه خواهید بود. بسیار تشکر. خواهش میکنم. دیگه واقعا که استاد چیزایی را که نوشته کرده وقتی که میخوانن جان آدم لرزه میگیره. خب وقت نبود، برنامه ما فرصتش ایجاب نمیکرد که میششتیم میشنیدیم. البته غمگین میشه و آدم خود دردای دل استاد است که نوشته کرده. دیگه بازم سپاسگزاری میکنم از توفیق جان، از هموطن دیگه ما کمک کرده بودن، خداوند اجر به پایان نصیبشان بکنه. دیگه ای بود برنامه امروزی ما و از تمام هموطنای ما خواهش میکنم که ما ماهی است که ماه صدقه، ماه انفاق است و دست کسایی که واقعا نیازمند هستند بگیرن، انشالله که خالی از اجر نیست و الله دو دنیا برشان در جمله احساناتشان حساب کنه. برنامه امروزی ما تا همینجا بود. دیگه مرتضی جان حرفایش می داشته باشه. از طرف من شما رو به الله یکتای بیام تا مسپارم. دوستان عزیز، اگر میخوایم همون عزیزان دستشان رو بگیریم، کمکشان کنیم، شماره که در پایین صفحه ماست مسیج کنین، زنگ بزنین
و میخواین یک لبخند کوچکی بر لبان از عزیزان ما بیان، برای ما افتخار است. اگر میخواین چینل ما را حمایت کنین، سابسکرایب کنین، لایک کنید، کامنت، نظریات، پیشنهادات از یادتان نره. تا برنامه بعد، تا مصاحبت بعدی، الله نگهدارتان.